به نام نامی حی سبحان پروردگار جان و جهان، عزیزان همیشه همراه، سلام های گرم و صمیمانه مرا پذیرا باشین که تقدیم میکنیم به نگاه های پر از مهر و محبت همه شما بیننده های عزیز، به خصوص شما هموطنان عزیزم، شما خواهران و برادران گرامی که هر روز بیننده برنامه روشنا هستین. امروز هم خوش آمدید میگم به شما عزیزان، به برنامه خودتان خوش آمدین و آرزو میکنم که تا آخرین لحظات همراهی کنین برنامه خودتان را و امیدوار هستیم که در کنار هم با گفتگوها و صحبتهای بسیار خوبی که از برنامه روشنا تقدیم شما عزیزان میشه بتونیم آگاهانه زندگی خودمان را پیش ببریم. در شروع برنامه قصد دارم که از صحیفه سجادیه برای شما عزیزان چند دعایی را بخوانم. خوب است که شما هم همراه من تکرار کنین. دعاهای صحیفه سجادیه بسیار زیبا هستند. گاهی اگر بریم و مطالعه کنیم صحیفه سجادیه را میبینیم که چقدر دعاهای خالصانه و صمیمانه داره. یکی از او دعاها را براتان میخوانم: ای آن که گره کارهای فرو بسته بر سر انگشت تو گشوده میشود و ای آن که سختی دشواری ها با تو آسان میگردد. چقدر زیبا هست. و ای آن که راهی گریز به سوی رهایی و آسودگی را از تو باید خواست، سختی ها به قدرت تو به نرمی می گرایند. یا ارحم الراحمین. انشالله که همزمان و همگام با برنامه ما باشین، با صحبت هایی که امروز تقدیم شما عزیزان میکنیم. خواهر خوب و خانم عالمی امروز در استودیو برنامه روشنا حضور دارن. سلام خانم عالمی. بسم الله الرحمن الرحیم. من هم عرض سلام و ادب دارم خدمت شما همکار عزیزم و همه بینندگان محترم. انشالله که جور و صحتمند باشن. زنده باشین. تشکر. و موضوع برنامه امروز ما در رابطه با امام سجاد علیه السلام هست و این که امام سجاد علیه السلام در واقعه عاشورا و بعد از واقعه عاشورا چگونه فعالیت های انجام دادن و چه کردن و چگونه باعث زنده نگه داشتن اسلام و دین شدن. بزرگ مبلغ قیام عاشورا امام زین العابدین علیه السلام هست، امام سجاد علیه السلام، کسی که نهضت امام حسین علیه السلام را با خطبه ها و سخنرانی های دلنشین و آتشیر خودشان تانستن که از تحریف نجات بدن. و امروز میخوایم نسبت به این موضوع گفتگو کنیم و ببینیم که امام زین العابدین علیه السلام چه کردن و در شرایطی که به هر حال خفقان بود و بسیار سختی ها و مشکلات بود، امام سجاد امام زین العابدین علیه السلام چگونه نهضت امام حسین و قیام امام حسین علیه السلام را زنده نگاه داشتن. خب خانم عالمی عزیز، پس نقش قیام امام حسین علیه السلام و ای که هدف قیام امام حسین برای امام سجاد علیه السلام و بسیاری از افراد دیگه که در کنارشان بودن، مثل حضرت زینب سلام الله علیه السلام و سایر افراد، احیای دین بود، زنده نگه داشتن دین بود و ای که پیام رسانی را داشته باشن، لحاظ فرهنگی او دوران چگونه بود و امام سجاد علیه السلام چه نقشی در مسائل فرهنگی او زمان داشتن؟ بله، خب دوره ای که امام سجاد علیه السلام خب بعد از واقعه عاشورا ایشان وقتی که به امامت رسیدن، خب امامت ایشان مصادف شد با واقعه عاشورا، یعنی از لحظه ای که امام حسین علیه السلام به شهادت رسیدن ایشان خب به امامت رسیدن، همون لحظه خب امام همه مسلمین و شیعیان شدن و دوران خب دوران واقعا سختی بود. یعنی امام سجاد علیه السلام دقیقا هم دوره زندگی میکردن که پدر بزرگوارشون امام حسین علیه السلام به همون علت خب قیام کردن. درسته. اسلام در یک مرحله رسته بود که تقریبا میشه گفت در بسیاری از مناطق اسلامی فقط نام اسلام بود، مخصوصا در مناطقی که از مدینه و مکه دور بود. بله، جاهای مثل شامات میگفتن بسیار اوضاع دینی مردم و اوضاع فرهنگی بسیار خراب بود، این ظلم و ستم بوده، شکنجه بوده، بسیار مثلا وحشتناک از لحاظ، نه فقط از لحاظ این که خب اونها حاکمان جور و ستمگر بودن، در کنارشون به لحاظ دینی و مذهبی و فرهنگی هم اینها خیلی سقوط کرده بودن، خیلی فاصله گرفته بودن از او اسلامی که پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم 40 سال قبل بر مقام آورده بود. او اسلامی بی‌عدالتی‌ها بسیار زیاد شده بود، مخصوصا در سرزمین شام که میگفتن
اونجا که خب معاویه حکومت میکرد، مردم شام اصلا اسلام را، چون اونها میگفتن که اصلا اسلام را فقط در قالب رفتارها و سلوک و روش همون حاکمان خودشون میدیدن. اونها چون نه پیامبر را دیده بودن، نه اصحابی از پیامبر اونها دیده بودن، حتی چرا ممکن بوده در زمان پیامبر اصحابی به اونجا فرستاده شده باشه، ولی خب اونقدر اونها نفوذ و بین مردم شهرت نداشتن که بتونن روی مردم بله. رفتارهایشان تأثیر گذاشته باشه. بنابراین بیشتر حالا ما در مورد شام اینطور میگیم که حتی گفته شده که خب شام الان میگیم چون یک مرکز خیلی مهمه اسلامی بوده هم در اون زمان و هم حالا میبینین که واقعا جزء سرزمین‌های خیلی مهم اسلامی بوده. مردم به قدری در جهالت به سر می‌بردن که می‌گفتن وقتی که حاکمانشون می‌رفتن و نماز جمعه رو روز چهارشنبه می‌خواندن، اینها هیچ اعتراض نمی‌کردن و می‌گفتن خب همین خوب است. چرا که خب چون اونها قبل از اسلام خب تحت سیطره امپراتوری روم بودن، برایشون خب همین اسلام جذابیت داشته، چرا که بسیاری از او شاید تحقیرها و توهینانی که تحت اون حاکمان قبل از اسلامی بودن خب اونها نداشتن و با همون جهالت اینها زندگی میکردن و بزرگ شده بودن. و حتی بقیه شهرها مثل مکه و مدینه اینها هم به لحاظ فرهنگی و دینی بسیار تنزل پیدا کرده بودن، درستن. خیلی فاصله گرفته بودن از اهل بیت، مخصوصا در صورتی که خب فاصله ای که با وفات حضرت رسول اکرم خب خیلی بله. زیاد نمیشده، ولی اوضای مردم به این حد رسیده بوده که امام حسین علیه السلام خب قیام کردن، درست. و همین جامعه دقیقا با همین شکل بدون یاران وفادار امام حسین علیه السلام به امام سجاد علیه السلام خب در همون جامعه زندگی میکرد، در جامعه ای که خب تمام یاران وفادار و شیعیان خالص همه شهید شده بودن. بسیار میگفتن حتی در تاریخ اومده که میگن زمانی که امام سجاد علیه السلام به امامت رسیده بود حتی تعداد یارانشون به 3-4 نفر هم نمیرسدن در اون ابتدا، اینقدر ایشان تنها و بی کس بودند در اون زمان و اوضاع دینی هم بسیار وخیم بود. این مردم از لحاظ دینی حتی میگفتن مردم علنا بسیاری از مسائل غیر اخلاقی را انجام میدادن، مثل شراب خوری را انجام میدادن، بی نمازی بین مردم خیلی رواج پیدا کرده بود و این اوضاع فرهنگی مردم به این شکل بود. عادی که رعایت نکردن حقوق دیگران، زیر پای گذاشتن حق مظلوم، ظلم و ستم، شکنجه، دقیقاً. و مخصوصا حاکمانشون، مخصوصا وقتی امام سجاد علیه السلام در تمام دورانی که خب ایشان در 34 سالی که امامت کردن و زندگانی کردن خب با حاکمانی بودن که اینها همه ظالم و ستمگر بودن، ظالم نه فقط برای شیعان، چرا که برای همه امطور ظالم بودن بحق. تو نبگیم که فقط شرایط صرف برای فقط شیعان سخت بودن، اینه کسانی بودن که واقعا با ظلم حکومت خودشون را پیش می بردن، با خونخواهی. و این در این شرایط بوده که امام سجاد علیه السلام زندگانی می کردن، این دوران فرهنگی هم بسیار. ولی ما می بینیم که امام سجاد علیه السلام در همین شرایطی که خب دوران بسیار دوران سخت بوده، شرایط بسیار دشوار بوده، بله، ما می بینیم که امام سجاد علیه السلام روشی را که ایشان انتخاب کردن دیگه اون روش و سبک پدر بزرگوارشان امام حسین علیه السلام نبوده که با توجه به شرایط محیط برنامه‌ریزی کردن، دقیقاً همینطوره، با توجه به اوضاع فرهنگی، با توجه به اوضاع سیاسی و دینی که بر مردم حاکم بوده، ایشان آمدن مبارزات فرهنگی خودشان را شروع کردن که این مبارزات فرهنگی منشأش چی بوده؟ همه قیام حضرت امام حسین علیه السلام بوده. این در تمام 30 سال زندگانی حضرت امام سجاد علیه السلام، هرچی که فعالیت‌های فرهنگی، دینی و سیاسی که امام سجاد علیه السلام داشته، همه اینها برگرفته از قیام عاشورا بوده. در تمام زوایای زندگانی امام سجاد قیام عاشورا به چشم می‌خوره. درسته. و همین یک ابزار مبارزات فرهنگی و اصلا ابزار فعالیت های دینی امام سجاد علیه السلام همه قیام عاشورا بوده. بله. بسیار عالی. حالا خب میان برنامه آماده نشر داریم و عزیزان بیننده خدمتشون عرض کنم حدود 18 سال قبل در 23 محرم 1427 سال روز تخریب حرم عسکریان در سامرا را داشتیم که شیعیان تا به حال قلب ها و دل هایشان محزون هست و داغدار هست.
همکاران ما میان برنامه ای را نسبت به این موضوع آماده و تهیه کردند که تقدیم شما عزیزان میکنیم. بسم الله الرحمن الرحیم. خورشید مستتر به حجاب سحاب شد، سیمرغ چرخ آینه دار غراب شد، آیا خسوف گشتم که شد تیره روزگار، یا گنبد طلا به نقاب تراب شد. از آتشی که بر حرم عسکری زدن، قلب ولی اسر و محبان کباب شد. از بارگاه عسکریون سر بریدن، خونش روان ز دیده هر شی خوشاب شد. فریاد شیعه بود نه امواج انفجار، عالم شنید و مرتعش از اضطراب شد. در موسم خراب نشینی آل سب، مهدی صبور فاطمه خانه خراب شد. نرجس که سایبان حریمش به خاک ریخت، در آفتاب مرسی خانه رباب شد. اینجا با شکوه تر از قبل می شود، خصم علی گمان نکند کامیاب شد. السلام علیکم یا ولی الله، السلام علیکم یا حجت الله، السلام علیکم یا نور الله فی ظلمات الارض، و رحمت الله و برکاته. تشکر از همراهی همه شما عزیزان بیننده. امیال دلها و قلبهایتان راهی سامرا شده قبول باشه. انشالله که قسمت همه ما و شما شوه که بریم و در اونجا در حرم سلام بتیم و از نزدیک در سامرا حضور پیدا کنیم. نصیب همه ما و شما انشالله. در ادامه صحبت هستیم و میخواییم که در رابطه با امام زین العابدین علیه السلام صحبت کنیم و ببینیم که بعد از قیام عاشورا نقش امام زین العابدین علیه السلام چه بود و چه کردن. خب خانم عالمی، در خدمت شما هستیم در ادامه صحبت. حالا مباحث فرهنگی را بیان کردین که ما در زمان حضور امام زین العابدین علیه السلام، امام زین العابدین نقش فرهنگی بسیار فعالی داشتن در جامعه، چرا که جامعه از دین و فرهنگ کاملا دور شده بود و امام زین العابدین آمدن و بسیاری از مسائل فرهنگی، بسیاری از مسائل دینی را همزمان ایجاد کردن. والا میخوایم ببینیم، بررسی کنیم که بعد از قیام عاشورا نقش امام زین العابدین علیه السلام چه بود و چه فعالیت های دیگه انجام دادن. بله، خب همونطور که گفت اوضاع سیاسی و دینی و فرهنگی در زمان امام سجاد علیه السلام به چه شکلی بوده، امام سجاد علیه السلام در اولین، تقریبا میشه گفت اولین اقدامات فرهنگی خودشون
اولین کاری که کردن ایشان آمدن با نشأت گرفتن از نهضت امام حسین علیه السلام، ایشان آمدن مبحث امامت و ولایت رو برای مردم تبیین کردن. چرا؟ درسته. چرا که مردم اصولا در اون زمان اهل بیت رو بالکل فراموش کرده بودن. بله. اونها فقط دورا دور نام پیامبر رو میشنیدن. درست. و قبول داشتن و بعد از پیامبر دیگه هیچ کس رو قبول نداشتن، نه حضرت امیرالمومنین قبول داشتن و نه امامت بعد از ایشان رو اصلا اونها قبول نداشتن. بله. اکثر قریب اتفاق مردم به واسطه حالا فریب ها و حیله هایی که دستگاه جور او زمان بر مردم حاکم بوده. خب اولین فعالیتی که امام سجاد علیه السلام میدیدن که دین مردم و ولایت مردم خب در خطر هستن. اهل بیت در بین مردم ناشناخته بوده، یعنی واقعا ناشناخته مانده بود، حتی در بین خود کسانی که نزدیک بودن به اهل بیت همونها هم داشتن کم کم اهل بیت رو فراموش میکردن. ایشون میومدن اولین حرکتشون که خب میدونین که در واقعی بعد از عاشورا در خطبه هایی که خب در کوفه، در شام و در مدینه ایشان ایراد کردن. درسته. به اصل تمام گفتگویشان در رأس این خطبه هایشان همین بوده که ایشان معرفی کنن خودشان را که چه کسی هستن. بله، بله. که همیشه در وقتی که وارد کوفه میشن و اونجا میگن که من، وقتی اون پیرمرد از ایشان میپرسه که خب شما خارجی هستین که خوب شد که خدا شما رو کشت. بله. بعد ایشان خودشان را اونجا معرفی میکنن، میگن که من علی ابن الحسین هستم و فرزند نبی حضرت رسول خدا هستیم. بله. که اونجا خودشون رو وقتی معرفی میکنن و بعد از اول الامر اون پیرمرد ازشون میپرسه که اول الامر چه کسانی هستن، که بعد ایشان بسیار صبورانه و زیبا جواب میدن، میگن که خب اول الامر ما کسانی هستیم که، و این بحث امامت و ولایت رو بسیار زیبا توضیح میدن. بله. یعنی از همون ابتدا در 12 محرم. بله. ایشان سخنان خودشون رو، تمام اون مباحث امامت خودشون رو از کجا شروع میکنن؟ از اثبات این که از خاندان امامت و طهارت هستن و معرفی اهل بیت، یعنی در کنار عزاداری ها و اون معرفی ظلم ها و ستمی که بر خودش برای ایشان اتفاقات بود، اصل مطلبی که ایشان میخواستن بگن همین بوده. بله. معرفی امامت و بلاغتی که داشتن دقیقاً معرفی کردن و بیان کردن و برای که مردم بدانن که اینها چه کسانی بودن، اینها از خاندان اطراف و تهادرت بودن و اینها کسانی هستن که وارثان پیامبر خدا هستن. و این واقعا بزرگترین رسالت امام سجاد از همون لحظه‌ای که به امامت رسید تا زمانی که به شهادت رسید همین بود. بح. که بیاین ثابت کنن به مردم که امامت از آن این خاندان هست. درست. و مردم باید از اینها پیروی کنن. بله. و این واقعا به دست فراموشی سپرده شده بود. بله. چرا که بسیاری از شیعیان خالص همه شهید شده بودن در واقع کربلا و تعداد بسیار اندک و کمی مانده بود با امام سجاد علیه السلام. بنابراین اولین کار فرهنگی و دینی امام سجاد علیه السلام همین بود که بحث امامت و شناساندن جایگاه اهل بیت در بین مردم بوده. درسته. این اولین فعالیت ایشان همین بوده. که مردم رو با خاندان طهارت آشنا کنن. بله. و این در هم مباحث خطبه ها. بله. و هم در بقیه سایر سالهای زندگیشون خودشون. بله. ایشون همیشه این را انجام میدادن، اینطور نبوده که مثلا فقط در همون روزهای اول خب ایشون بیان و خطبه ها رو بخونن و در یک عمر خب برای که برای مردم اینطور جا افتاده که امام زین العابدین یک کسی بوده که یک عمر فقط دعا میکردن، نیایش میکردن و فقط با همین دعا و نیایش میبوده که مردم را خب میخواسته به یک شکلی خب به راه راست هدایت کنه. یعنی بوده، ولی خب صرف فقط این نبوده که دعا بخونه، ولی خب از طریق همون دعا و کتاب صحیفه سجادیه. نه دقیقاً همین خودش یک نوع شما صحیفه کار فرهنگی بوده که خود صحیفه سجادیه هم که وقتی شما نگاه میکنین بینندگان عزیز حتما دعاها رو خوانده. من اگر ببینید شما بوده که من مطالعه کردم قسمتی از بخش از صحیفه، چقدر زیبا و آغاز هر دعایی با چی شروع شده. بله بله. باس حمد و ستایش خدا و سپس با صلوات بر محمد و آل محمد صلی الله علیه و آله خالص. و چرا امام سجاد علیه السلام همه دعاهای خودشون رو با صلوات بر حضرت رسول اکرم و خاندانشون شروع کردن؟ برای اینکه برای مردم جایگاه اهل بیت. بله. و جایگاه امامت و فرزندان حضرت امیرالمؤمنین علیه السلام، فرزندان
حضرت رسول اکرم صلی الله علیه و سلم برای مردم معرفی بشه غیر مستقیم و بدون اینکه وارد جهاد و مباحث روبرو و فیزیکی بشه، ایشان اومدن در قالب دعا، در قالب نیایش بحث امامت و معرفی اهل بیت را برای مردم همواره تبیین میکردن و در حقیقت در یک جهاد تبیین سر میبردن ایشان همیشه. و بنابراین اولین فعالیتشون هم معرفی امامت هست. بله. از خطبه ها شروع شد و در قالب دعای صحیفه سجادیه. بله. این ادامه پیدا کرد در طول دوران زندگی امام سجاد علیه السلام. عزاداری هایی که می کردن، گریه هایی که می کردن، همه اینا نقش همین معرفی را داشته، درست؟ دقیقاً و نقش احیای دین و این که چرا امام حسین علیه السلام قیام کرد، هدفش چی بود و چگونه به شهادت رسید. یعنی امام سجاد علیه السلام حتی همو عزاداری ها و حتی همو گریه هایی که می کردم خودش یک نوع معرفی بوده. دقیقا همینطوره، خودش یک نوع تبلیغ بوده و قطعا این تأثیر میذاره، چون که به لحاظ عاطفی میتونه عواطف احساسات افراد را تحت تأثیر قرار میدن. وقتی که ایشان میامدن در تمام سالهای عمرشان میگفتن که امام سجاد علیه السلام آبی رو ننوشیدن یا غذا رو نخوردن مگر اینکه بر شهدای کربلا گریستن. و واقعا این یک طوری بوده که بین مردم همه دهن به دهن چرخیده بود، نقل شده بود که امام سجاد علی ابن حسین علیه السلام همیشه در حال گریه و عزاداری هستن. بله. و این برای مردم میدیدن به چشم خودشون. درست. یک الگوی عینی بوده، یک کسی بوده که به عینه و در مقابل چشم همگان همیشه عزاداری میکردن. درسته. این واقعا بسیار تأثیر داشته در معرفی و همین تعیین جایگاه اهل بیت علیه السلام. درسته. بنابراین اولین وظیفه، اولین رسالت حضرت امام سجاد همین معرفی بودن، معرفی و تعیین جایگاه اهل بیت و امامت بوده. بسیار عالی. خب حالا سایر فعالیت‌های امام سجاد علیه السلام، حالا خب درست است بخش فرهنگی و دینی و رسالت بزرگی که امامان ما به عهده داشتن همین هست که بتانن اخلاق، معرفت، دین اینها را گسترش بتن در بین مردم. حالا بعد از قیام عاشورا، چرا که خب به هر حال سختی ها و دشواری ها و مصیبت های زیادی دیدن امام سجاد علیه السلام. دقیقاً همینطور است. و چقدر براشان سخت بود. درست است که هم تحمل اینقدر مصیبت ها و سختی ها و مشکلات و هم از طرفی جامعه ای که کاملا یعنی هدایتی در او وجود نداشته، هدایت نشده بودن، کاملا یک سختی و مشکلات زیادی را به عهده امام زین العابدین علیه السلام. چرا که خب ایشون هم تحت فشار بودن از لحاظ امنیتی و هم به لحاظ اینکه خب افراد خیلی کمی هم در اطراف ایشان بودن، یعنی هم به لحاظ امنیتی و حکومتی ایشان خیلی تحت فشار بودن، به لحاظ سیاسی همیشه تحت نظر بودن و واقعا برایشون فعالیت کردن بسیار سخت بود. بله. بنابراین آره، یعنی زیر نظر بودن، کنترلش میکردن، کنترل میشدن همین تمامی اون فعالیت هایی که ایشان انجام میدادن در یک قالب هایی بود که بسیار نرم و آرام صورت میگرفتن، در قالب تقیه بوده. شما ببینید که بسیاری از اتفاقاتی که در دوران امام سجاد علیه السلام افتاد، مثل انواع قیام ها، قیام هر صورت گرفت، قیام توابین بود و مختار، و امام سجاد علیه السلام رو میبینید که در موضع ایشان خب در مقابل قیام ها چطور بود. درست. و خب چرا امام سجاد علیه السلام با اونها همراهی نکرد؟ قطعا اینها دلایل داره و اولین دلیلش همین هست که امام سجاد علیه السلام می دونستن که از سوی حکومت بسیار تحت نظر هستن و خب اگر می خواستن که با اونها همراهی کنن، اولین نتیجهش همین بوده که شکست می خوردن، که همطور که شکست خوردن. بله بله. خب تاریخ دید که اینها هیچ کدوم به نتیجه نرسیدن، گرچه خب در قیام مختار خب شاید یک سری پیروزی هایی واقعا حاصل شد، ولی که در بقیه قیام ها خب فقط همینقدر شد که کسانی مثل در افرادی که مثل سلیمان سراد خزیه که در کوفه آمد قیام توابین را انجام داد، خب اینها فقط همینطور شد که اون حالت عذاب وجدان و انزجاری که بعد از شهادت امام بله. حسین اینها دیده بودن، خب به این شکل میخواستن خودشون رو آرام کنن. و واقعا امام سجاد از همه اینها آگاه بود، میدونستن که اینها فقط از روی احساسات بر این قیام ها رو انجام دادن و به نتیجه نمیرسن. برای همین بود که امام سجاد علیه السلام در همون قالب هایی که ما گفتیم
آمدن وارد فعالیت شدن. بله. و در دوران خودشون هیچگاه نیمدن واقعا از او مبارزات به شکلی که حالا بخوایم مثل پدر بزرگوارشان امام حسین بخوایم بیان قیام کنن و جهاد کنن استفاده نکردن. و واقعا یک شبهه هست که در بین مردم هست که چرا امام سجاد علیه السلام اصلا قیام نکرد. بله. یک شخصی بوده به اسم بصری که این اومده بوده از امام سجاد علیه السلام گفته که خب یا علی ابن حسین ما شما چطور اومدی این راه این انتخاب کردی که برای خودت یک گوشه نشستی و نماز میخونی و عبادت میکنی و فقط به حج میری؟ این راحت ترین کاری که یک مسلمان میتونه انجام میده، در صورتی که یک مسلمان واقعی کسی هست که به جهاد بپردازه. که همونطور که در سوره توبه آیه 111 خب اونجا آیه 111 را برای امام سجاد علیه السلام این شخص میاد نقل میکنه، میگه که انسان‌های مؤمن کسانی هستند که در راه خدا شهید میشن، کشته میشن و خداوند اونها رو در یک جایگاه خاص قرار میده. بعد امام سجاد علیه السلام در پاسخ به این شخص میگه که خب ادامه آیه را شما بخون برای من. که بعد این شخص میخونه کسان و مؤمنان و کسانی هستند که رکوع میکنن، سجده میکنن و اونها کسانی هستند که بسیار روزدار هستند و اهل خشوع و خاضع هستند. و بعد این وقت این قسمت از آیه را میخونن، امام سجاد علیه السلام به این شخص میگه که خب تو این قسمت از آیه را نخوندی، در صورتی که ما اگر بتونی تو برای ما تعدادی از افراد رو پیدا کنی که این خصوصیت را داشته باشه. بله. من قیام میکنم. پدر ما افرادی را داشت که دقیقا این خصوصیت را داشت و قیام کرد. در ما در اطراف خودم واقعا نمیبینم افرادی را که این خصوصیت را داشته باشه و بخوام قیام کنم. و واقعا این حکمت قیام نکردن و وارد پیکارهای مبارزاتی و جهادی نشدن امام سجاد علیه السلام. بله. در همین بوده که مصلحت بوده و حکمت بوده و ایشان واقعا در این زمینه بسیار مدیر و متفکر بودن. بله، تشکر. بعد از یک وقفه همچنان همراهی کنین برنامه خودتان روشنارا و امیدوار هستم که اگر چنانچه سوالاتی در ذهنتان هست و به هر حال هر صحبت و گفتگویی که با ما میخواین داشته باشین حتما با ما در ارتباط باشین. برنامه ما به صورت لایف و زنده تقدیم شما عزیزان میشه. همراهی با ما باشین. همراه ما باشین با برنامه روشنا از شبکه جهانی هادی بخش فارسی دری و شما بیننده برنامه روشنا هستین و موضوع بحث ما فعالیت‌های امام زین العابدین علیه السلام پس از قیام عاشورا هست. صحبت‌های زیادی داشتیم خدمت شما عزیزان و در بخش پایانی هم ادامه فعالیت‌های امام زین العابدین علیه السلام را بررسی می‌کنیم. خب خانم عالمی، صحبت‌های ما تا به اینجا رسید که امام زین العابدین علیه السلام فعالیت‌های زیادی داشتند و فعالیت‌های فرهنگی و دینی زیادی داشتند با وجود سختی‌ها، با وجود مشکلاتی که در او دوران بوده و می‌خوایم ادامه فعالیت‌ها را هم بشنویم. ولی یکی از فعالیت‌هایی که خب امام سجاد علیه السلام در او زمان در زمان امامتشون انجام دادن که برگرفته از خب قیام عاشورا هست، یعنی ایشان اومدن از همون قیام عاشورا استفاده کردن و مبارزه کردن در دوران امامتشون، هم بحث مبارزه با گروه‌های انحرافی و گروه‌هایی بودن که خب در زمان امام سجاد علیه السلام اینها به انحراف کشته باشن. یکی از این گروه ها جبرگرایان بود. در دورانی که امام سجاد علیه السلام خب به امامت رسیدن، جبرگرایی بسیار
رواج پیدا کرده بود. جبرگرایی یعنی کسانی که اعتقاد به اختیار نداشتن، میگفتن که هر چی که در زندگیشون اتفاق میفته اجبار میآید، یعنی از مجبوریت. آره، این تقدیر هست، مشیتش. یعنی ما هر کاری که میکنیم، حالا اگر خیر هست، اگر شر هست، اگر در فقر هستیم، اگر در بدبختی هستیم، اگر کشته میشیم، اگر زنده هستیم، همه اینها مشیت خدا هست و ما هیچ دخالت و اختیاری نداریم برای اینکه تقدیر خودمون را تغییر کنیم. و این عقیده جبرگرایی در اون زمان بسیار بین مردم رواج پیدا کرد. این هم دقیقاً یکی از دسیسه ها و فریب های دستگاه اموی بود که می آمدن مردم را به این شکل می آمدن، او ظلم و ستم هایی که انجام می دادن می خواستن این را توجیه کنن. مثلا می آمدن به مردم یک سری خب قوانین و قواعد هایی را اینها اجبار می کردن و می گفتن خب این جبر است و شما باید بپذیرین که این تقدیر شما هست و با این تقدیر خودتون بسازین. مبارزه با جبرگرایی در زمان امام سجاد علیه السلام، حضرت امام سجاد علیه السلام یکی از فعالیت هایی که بسیار پررنگ بود و واقعا بارز بود همین مبارزه با این عقیده بود که به قدری این عقیده در بین مردم رسوخ پیدا کرده بود که یکی از راویان در او زمان به اسم محمد ابن شهاب زهری را که خب ما در جلسه قبل هم گفتم که امام سجاد علیه السلام با این شخص یک مکاتباتی هم داشته، بله. این اومده بوده یک نسبتی به حضرت امیرالمؤمنین داده بوده که حتی حضرت امیرالمؤمنین را هم میگفتن جبری بوده، یک شخصی بوده که عقیدهش جبری بوده. یعنی تا این حد جامعه در این انحراف فرو رفته بودن، درسته، و جعل احادیث میکردن مردم را. تا وقتی که اینها میدونست فکر میکردن مردم میگفتن خب وقتی که حضرت امیرالمؤمنین علیه السلام این شخص جبری هست، خب ما هم باید بپذیریم که تقدیر ما به واسطه خودمون نمیتونه تغییر کنه، بلکه ما هر چیزی که اتفاق میفته باید بپذیریم. درست. امام سجاد علیه السلام اینجا اومدن با این عقیده مبارزه کردن. بنابراین این عقیده جبرگرایی در بین مردم در اون زمان خیلی رواج پیدا کرده بود و امام سجاد علیه السلام بسیار نقش مهمی داشتن در مبارزه با این عقیده. در کنار این عقاید دیگه هم حتی در بین مردم خب اینا رسوخ کرده بود. یکی از این عقاید همین بحث غالیان هست، کسانی بودن که غلو میکردن. این یک عده از شیعیانی بودن که در اثر جهالت و نادانی اینها میامدن یک عده از شیعیان رو بسیار نسبتهای خیلی خارج از اون موقعیت خودشون مثلا میدادن. به طور مثال مثلا حضرت علی را مثلا غالیان میگفتن که در حد خدا بودن مثلا میامدن برایشان فضیلت قائل میشدن. امام سجاد علیه السلام نسبت به این غالیان بسیار هشدار میدادن. شیعیان را میگفتن که مراقب باشید که این یک گروهی هستن که از ما یک تصویری میسازن و یک فضیلت هایی برای خاندان ما اینها میاین معرفی میکنن. که این فضیلت ها نه تنها برای ما فضیلت نیست که بلکه اینها اصلا چهره ما رو تخریب میکنه، اون موقعیت ما رو اصلا دچار خدشه میکنه. ما انسان هایی هستیم که از جنس اینها انسان هستیم، ولی که اونها یک شکل دیگه معرفی میکنن. امام سجاد علیه السلام نسبت به این گروه هم بسیار هشدار میدادن مردم را و میگفتن که مراقب باشید که گرفتار این افراد نشین. و یک گروه های دیگه هم هستن، مثلا به طور مثال گروه های مثل فرقه کیسانیه در زمان امام سجاد علیه السلام اینها اومدن سربراهشان که کسانی بودن که افراد دیگه رو در قالب امام معرفی میکردن. در کنار امام سجاد علیه السلام میامدن اونها معرفی میکردن، میگفتن که خب اینها امام هستن نه امام سجاد. درست. این افراد میامدن به این شکل و امام سجاد علیه السلام میامدن باز هم با همون معارف که خودشون داشتن، با همون سبک خودشون، درسته، با سبک عبادت، با سبک دعا و نیایش بر مردم متوجه میکردن که امامت و ولایت فقط به ما میرسه، یعنی ما هستیم که از خاندان امامت و ولایت هستیم. و همیشه خب ما میبینیم که دعاهایی که امام سجاد علیه السلام خب در قالب صحیفه سجاده به ما معرفی کرده، بله، نه صرفا فقط یک دعایی هست که ما رو به خدا نزدیک میکنه، چرا قطعا این دعاها ما رو به خدا نزدیک میکنه، اما مضمون دعاها را که وقتی ببینیم بسیار سیاسی هستن. درسته. یعنی واقعا همین سیاسی هست که وقتی که امامت رو برای مردم معرفی میکنم، ولایت رو برای مردم معرفی میکنم، و همین ها هست که بسیاری از انحرافاتی رو که در جامعه در اون زمان مردم با اونها درگیر بودن اونها را خب سرکوب میکردن. بله. و ما امروز هم میبینیم خانم عالمی، درست است، ما در عصر امروز هم میبینیم همین مسائل ها به یک نحو دیگه وجود دارد در عصر امروز.
و مسلمانان چقدر باید آگاه باشن، چقدر باید هوشیار باشن نسبت به مسائل روز، نسبت به تحریفاتی که میشه و نسبت به تعصباتی که وجود داره. و اینهایی که ما بیان میکنیم در عصر امام زین العابدین علیه السلام و مشکلاتی که در اون زمان بوده، صرف نمیتونه بگیم که در اون زمان بوده و خلاص شده. ما در زمان همینطور هم گرفتار هستیم و واقعا همینطور هسته. به نمونه های دیگه و به شکل های دیگه ما هم هست و انشالله که بتانیم کار کنیم که با درس گرفتن از این اموراتی که در قبل بوده، امروز هم بتانیم به نحو بسیار خوب، صحیح، آگاهانه تصمیم گیری کنیم، انتخاب کنیم و مسائل روز زندگی خود ما را. درست است که مثلا بگیم که اون زمان گذشته، سالها ازش تیر شده گذشته، ولی طور نیست واقعا. بله، و تجربیات او را باید در نظر بگیریم. دقیقا، اصلا مطالعه خانم زهری، مطالعه تاریخ اسلام برای ما، اصلا خود تاریخ و خصوصا تاریخ اسلام برای ما اینطور باشه که ما وقایع و اون چیزی که در اون زمان اتفاق افتاده با آنچه که در این زمان هسته با اینها تطبیق بدیم و مقتضیات زمان را در نظر بگیریم و بدونیم، آگاه باشیم. و واقعا هم اینها تأثیر داره. وقتی ما زندگانی امامان معصوم علیه السلام را مطالعه میکنیم، حقیقتا از اونها چیزهایی میآموزیم که میبینیم که در این زمان هم اینها قابل تطبیق و استفاده است. 100% قابل تطبیق هست. و همین فعالیت‌هایی که امام سجاد علیه السلام در اون دوران انجام دادن، خب ما میبینیم که از همین فعالیت فرهنگی، از همین کارهایی که امام سجاد علیه السلام انجام دادن، ما خودمون چقدر میتونیم استفاده کنیم. انشالله که بتانیم ما هم در همه لحظات زندگی و همه امورات زندگی خود ما استفاده کنیم و زندگی آگاهانه داشته باشیم. تشکر خانم علیمی از حضور همه شما عزیزانی که تا این لحظه همراهی کردن، سپاسگزار هستم و موفقیت و سربلندی همه شما را عزیزان را از خدای بزرگ خواهان هستم. خدا نگهدارت. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم.